وقتی که او را پیدا کنی فکر کردی که برش چی بگویی؟ نمیفهمم. یعنی ده سال در ذهنم چند گپ میگرده. طبعا هر کدامش از دیگراش متفاوت تر است. مثلا با سیلی میزنمش، خوب سرش چیخ میزنم، طرفش سیل کرده کل عصبانیتم از سرش خالی میکنم. بعدش ازش میپرسم که چرا تو گدی، چرا پشتم نامدی، به خاطر چی؟ به خاطر چی؟ و طرفش خوب سیل میکن. اما تو کاملا دقیق، مثلی که یک راهی پیدا میشه که در چشماش دیده و حقایق قلبش واضح دیده شود. در روزای اول او وقت در خانه می بودم،